آدم که دروغ بگوید، امام صادق علیه السلام فرمودند وضوء آدم از بین می رود، وضوء باطل می شود و بله روزه هم باطل می شود، روزه هم باطل می شود. قلت هلکنا، راوی گفت که ما که این که آدم دروغ بگوید وضوء باطل بشود که ما این همه مدت نماز خواندیم ما نمیفهمیدیم، یا روزه ی آدم با یک دروغ باطل بشود. فرمودند نه، لیس حیث تذهب انما ذلك الكذب على الله عز وجل وعلى رسوله وعلى الائمه علیهم السلام. فرمودند نه، این کذبی هست که آدم بر خدا دروغ ببندد جلت عظمته، بر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دروغ ببندد، بر ائمه اطهار علیهم السلام دروغ ببندد، بگوید مثلا که امام صادق علیه السلام فرموده که فلان کار بکنید و امام صادق علیه السلام نفرموده. یا مثلا دروغ بستن دیگر بر ائمه علیهم السلام انواع زیادی دارد. شما مثلا بگو فلانی نایب امام زمان علیه السلام در حالی که اون نایب نیست، این هم یک نحو دروغ بستنه. اشاعه بدعتها بر ائمه اطهار علیهم در بین شیعیان، اینها افتراء بر خداوند متعال و اهل بیت علیهم الصلاة و السلام.